بگوید امتی یا امتی او تضرعا کند بد درگهی او. در سجده سبحان ربی الاعلا نمیگوید، در سجده سبحان ربی الاعظیم نمیگوید، بلکه امتی امتی امتی. پروردگار ما در شب معراج به تو عهد کرده بودیم که امت وارد دوزخ نمیگردد. پروردگارا تو در دنیا گفته بودی ولسوف یعطیک ربک فترضی، زود است که محمد من تو را راضی میگردانم. امروز روز شامت، امروز ساعت شامت. خدای مهربان من میدانم تو عهد را نمیشکنی، لکن من زاره میکنم از تو، تولا میکنم پروردگارا امتی مرا وارد دوزخ نگردان. من بر تو گفته بودم ای ذات پاک اذن لا ارضى و واحدا من امتی فی النار، من از درگاه تو راضی نمیشم تا وقت یک امتم در دوزخ باشد. خدایا من از تو راضی نمیشم. از آن ناله بنالد عرش رحمان. این ناله محمد چنان ناله تأثیر بخشی هست که عرش الهی را میگه در لرزه میارد. از آن ناله بنالد عرش رحمان، به موج آید شکوهی بحر غفران. خداوند طاقت ندارد که محمد را در گریه بیند، طاقت نداشته. از همین خاطر موج رحمت الهی، دریای مغفرت الهی میگه در جوش می آید، عرش در لرزه می آید. چی می گوید؟ ندا آید ز خلاق جهاندار، آن ذات پر اقتدار آن روز یک صدای می زند. ندا آید ز خلاق جهاندار، حبیبم از شفاعت خواهی مختار. ز من بخشش بود از تو شفاعت، تو را کردم شفاعت خواهی قیامت. حبیبم من آن عهد را فراموش نکردم، امروز بخشش از من است، شفاعت از تو است. سری خود احمدا از سجده بردار. احمد محمد از زیر عرش من سرت را بردار. نمان پیشانی مبارک در بالای خاک نمان. سری خود احمدا از سجده بردار، خریداری کنی رو بین بازار. این بازار قیامت در اختیار تو، هر کسی را که میخواهی، کدام امتی را میخواهی رو شفاعت کن. سری خود از بالای این، از این بالای خاکی ذلیل پیشانی خود بردار. شود خوش آن زمین بالا کند سر، بپوشد حله های خلد و دربر. حضرت وقتی این صدا را میگه از خدای خود که میشنود، حبیبم سر را بردار، بازار قیامت در اختیار توست، هر کسی را میخوای شفاعت کن. حضرت دیگر از خرسندی از جای خود سر میبردارد، از دست جبرائیل و میکائیل و اسرافیل و عزرائیل آن لباس ها و آن تحفه های جنتی که بود همه اونها را قبول میسازد و میپوشد. رود در بین صحرای قیامت، برای امتش قصد شفاعت. حضرت میدان بازار محشر می آید، با امید شفاعت یک راهی را برای خودش اختیار می کند. شود او منتظر اندر حسابگاه، به پیش راه امت چشم بر راه. حضرت در یک کنار راه می ایستد، نظر سازد ز همت ها چپ و راست، چگونه آید امت از خدا خواست. یک راهی را برای خودش انتخاب میکرده است. چگونه ای که ما و شما فرزندهامان از دولت‌های دوردست می آید، در فرودگاه رفته منتظر فرزندها می شویم کی می فراید تا که او را پیشواز بگیریم. رسول اکرم هم مثل همین در یک راه می ایستد، کنی امت ما حالش از حسابگاه چگونه خلاص می شده باشد.
ترازوی اعمال چگونه انجام یافته باشد، نامه اعمال امتی من چگونه انجام یافته باشد. وقتی ما و شما از اینها نجات که میابیم، راه رسول اکرم در راست میشویم، مثل پدری که فرزند در آغوش میگیرد، مثل فرزندی که از یک زندان خلاص میشود، رسول اکرم در آغوش میگیرد و میگوید فرزندم داخل جنت شو، داخل جنت شو. هر کدام ما و شما را وارد جنت میگرداند. این گونه حبیب خدا، این گونه پیشوا داره ما و شما. الحمدلله این نعمتی هست که خدا بر ما و شما داده است که در روز قیامت این حبیب خدا به ما و شما شفاعتگار می شود. حضرت عایشه صدیقه روز میگه گریان بودند. رسول اکرم گفتند یا عایشه ما یبکیک، چرا تی گریه میکنی؟ حضرت عایشه گفتند فذکرت یوم القیامه فبکیت. پیغمبری خدا، روز قیامت یادم آمد، مشکلات های روز قیامت یادم آمد. پیغمبری خدا، دیگر آب چشم داشتن نتوانستم. پیغمبری خدا، روز قیامت مرا شفاعت میکنی یا نه؟ آیا من به یاد تو میزنم یا نه؟ این عایشه. Понравился выпуск? Ставьте лайк, подписывайтесь на наш канал и на уведомления. И расскажите, что...